سلحشور احد زرقام خیبر، ستیغ قهر دشمن کوب حیدر. سنانش دید دوز چشم دشمن، رکابش کوه ریز و گرد افکن. ریاضت کش به هنگام جوانی، رضایت جو به اعلان و نهانی. برون آراسته با خفتان رزمش، درون پرموج حلم چون بحر عزمش. سبق ران میادین قضاوت، جنان علم و تقوی را تراوت. قنات فیض و دریای کرامت، فضای نور خورشید سخاوت. حضورش مشعل راه هدایت، وجودش منبع عین نجابت. جهان معرفت را عالم افروز، فلول مارق را رود منسوز. به میدان بلاغت یک تازی، یتیم و بی کسان را دل نوازی. به بربرد یمانی لیل هجرت، غنود در مقام خواب حضرت. ز خوض معرکه برگشت منصور، به شب محراب ذکرش روشن از نور. علی را وصف در باور نیاید، زبانم هرگز ز وصفش بر نیاید. شهادت کوی کوی راه دینش، به وصلش جان به کف در دل یقینش. چو در بگشود تا در مسجد آید، لعینی سوی قصدش می نماید. چو زهراگین تیغش بر سر آمد، رخ مهر از شفق گویی برآمد. چو فستو بر زبانش گشت جاری، محیطش پر شد از فغان و زاری. ز دریا قطره آوردن هنر نیست، زبانم را توانی بیشتر نیست. چنین خود را فدای حق نمودند، که تا دروازه رحمت گشودند. علی با درد غربت آشنا بود، علی تنها ترین مرد خدا بود. چو دنیا غربت آمد در نگاهش، مکان در غربت آمد جایگاهش. خداوندا به اسما و صفاتت، به ایمان ختم کن انجام ما را. به نیکان ساز ملحق نام ما را.